سلام و وقت شما بخیر، خسته نباشین. و موضوع جلسه ما ریب است و موضوع عمومی ما پروتکل ریب بود و در این جلسه هم روی عیارسازی ریب بحث میکنیم. اما قبل از اون ما در جلسه قبلی با انواع ریب، نسخه های ریب آشنا شدیم، ویژگی هاشان و با انواع تایمر های ریب آشنا شدیم و همچنان با کارکرد پروتکل ریب. 4 تایمر داشتیم، 3 نوع نسخه های ریب وجود داره و فرق ریب ورژن 1 و ورژن 2. در این جلسه میپردازیم به اینکه ما چطور میتونیم ریب را عیارسازی کنیم. چند کامند را در اینجا داریم. یکی کامند راوتر ریب است، به خاطر از اینکه ما ریب را عیارسازی کنیم از کامند راوتر ریب استفاده میکنیم. ورژن 2 تشخیص مشخص کننده نوع ورژنش است. اگر بخوایم که ریب 2 را فعال کنیم، ورژن 2 نوشته میکنیم، کامند ورژن 2. IP ورژن 6 راوتر ریب این چیست؟ در صورتی که با استفاده از IP 6 ریب فعال بکنیم. پاسیو اینترفیس فست ایترنت 00 در جلسه قبلی هم گفتیم که اگر ما یک اینترفیس را بخوایم داون کنیم که او ادورتایزمنت ریب را دریافت نکنه، از کامند پاسیو کار میگیریم. نتورک 192.168.1.0 این کامند نمونه از این است که وقتی که ما ریب را فعال میکنیم چطور میتونیم نتورک ها را معرفی کنیم با هم دیگه. شو IP راوت کسته جدول راوتینگ ما را نشان میده و دیبک IP ریب کسته خطایابی میکنه یک شبکه ریب را. در اینجا یک سناریو داریم، سناریوی ساده است. در اول شما روی کار کنید، بعدش باز میشه که با سناریوهای مغلق تر برین. 3 راوتر داریم. راوترهای ما یک پی سی است، یک سرش به یک راوتر موصل است، یک پی سی یک سرش به دیگر راوتر موصل است. ما میریم اول این راوترها را اینترفیس هایش عیار میکنیم، آی پی هایی که در اینجا گفته شده اونا را ست میکنیم. بعدش باز در راوتر 1، 2 و 3 ریب را فعال میکنیم. در راوتر 1 فعال میکنیم که هر آدرسی که از اینی پورت که لان است برات میرسه و هر آدرسی که از بیرون لان برات میرسه بین از این دو شبکه چی کو ارتباط برقرار کو. در راوتر 3 هم همی گپ را میزنیم، هر پیامی که از داخل از این شبکه برات رسید و هر پیامی که از بیرون شبکه از طریق ای پورت برات رسید بین از اینا ارتباط را برقرار کن. در راوتر 2 هم فعال میکنیم که هر پیامی که از اینی پورت رسید که در حقیقت ای پورتش کدام وصل است، این شبکه PC2 و در ای پورت هر پیامی که رسید که در حقیقت ای پورتش اگر ما بیایم لینک را تعقیب کنیم چی وصل است، PC1 است. من بین از اینا ارتباطات را برقرار کنیم، یعنی PC1 با PC2 ارتباط گرفته بتانند. ختم جلسه ما بعد پرکتیکل و میریم به موضوع کار ما. خب در اینجا ما از قبل یک سناریویی که اینجا داشتیم را آماده کردیم. بریم از یک طرف شروع کنیم، امی آی پی آدرس های از اینا رو ست کنیم، بعدش باز برای از اینا چی میتیم؟ ریب را فعال میکنیم. اول از امی پی سی شروع کنیم. IP configuration چند است؟ 20.0.0.1 کلاس A سابنت ماسک و دیفالت گیتوی پی سی ما کدام پورت است؟ این پورت ما دیگه سویچ ندارم، سویچ فقط به حیث یک لینک اینجا استفاده میشه. این پورت ما که 20.0.0.2 است، گیتویش میشه 20.0.0.2 یعنی از اینمی پورت اطلاعات پی سی بیرون میره. این ست شد. بیاین که ای پی سی خودم بدیم. آی پی ازی چند است؟ C.0.0.1 سابنت ماسکش اوکی اساسر C.0.0.1 سابنت ماسکش دیفالت گیتوی ازی کدام پورت میشه؟ اینی پورت C.0.0.2
این را هم بسته میکنیم. این پس بر راوتر 0 راوتر 2 راوتر 1 راوتر 0 میایم اینترفیس هایش را فعال میکنیم. قبل اینترفیس های ایترنت را اضافه کردیم ما چی را سریال میرم با CLIش. خب پیش از این یک مریمت میکنم ببینیم این اینترفیس چند است. فاست ایترنت 00 ایش چند است؟ سریال 010 چی نشنا میکنم؟ enable config t و میرم با اینترفیس شایپی میدم. اینترفیسی فاست ایترنت چند بود؟ 00 IP ادرس بگیرم. IP ادرسش از اینجا میگیریم چند است؟ 20.0 ساب نتش میشه 255 0 0 0 و بعدش چی میگیم؟ و اگزیت. حالا میریم برای اینترفیس سریالش هم آی پی میدیم. اینترفیس سریال 10.0.0.1 این آی پی میدیم 10.0.0.1 255.0.0.0. خب چی کار نکردیم اینجا؟ شماره اینترفیس ما نشته نکردیم 0 1 0 آی پیش هم پس پاپ میکنیم. اول ما باید شماره اینترفیس میگشتیم فکرم نشد. خب حالا میریم آی پی میتیم. آی پی آدرسش چند میشه؟ 10.0.0.1 255.0.0 نام زد. خب این خلاص شد. میایم با راوتر سیومی ما سیلایزی میریم. حالا میریم برای سریالایش آی پی میتیم. ببینیم کدام پورت است. پورت سریال 010 ایشم 011 میشه. اینترفیس سریال 010 بود فکر کنم. اوکی. آی پی ادرس چند است؟ آی پیش 10.0.0.2 و ساب نت چه میدیم؟ 255.0.0.0. کلاک ریت چه میشه که نوع اینترفیس رو مشخص کنیم باز تعیین کنیم. اگزیت و اینترفیس دیگه شان فعال کنیم. اینترفیس سریال 011 بود فکر کنم. آی پی ادرس چند است؟ 192.168.1.1 و ساب نت از چند میشه؟ 255.255.0 set. خب میایم بر راوتر دیگه ما
سریال 00 همون انترفیس که در راوتر دیگه داشتیم. enable config d انترفیس سریال 010 IP ادرسش چند است؟ c.0.0.2 ثبتش میشه 255.0.0 نه ای IP برای فست اینترنت ما بوده. بعد از ای IP اصلا میتیم چند 192.168 اینا باز ما میفهم دیگه هم مستقیم میدم گیتوی ای را انتخاب کرده بودیم .2 255.0 انترفیس فصلی در میلی 00 یک بار اکسپت میشد. آن نوشته میکنم انترفیس فصلی در میلی 00 IP ادرس چند c.0.0.2 255.0.0.0 اوکی این هم دن و میریم حالا IP روی بدر راوتر یک ما فعال میکنیم. چی میگیم؟ میگیم راوتر نام پروتکل ما چیست؟ ریپ نتورک. این نتورک میتیم 20.0.0.0 چون آیدی نتورک آیدیسته. نتورک دیگه ما رو معرفی میکنیم برش که ایست 10.0.0.0 نتورک آیدیش معرفی میکنیم. exit شو آی پی را در مورد دیگه کار میکنیم. میریم به این راوتر معرفی میکنیم. از هر دو پورت اطلاعات که آمد بینشان ارتباط برقرار کن. راوتر ریپ نتورک چند 10.0.0.0 تو است 0 میگیریم میرم نتورک آیدیشه و نتورک دیگه ما 192.168.1.0 آدرس های نت آیدیش میتیم. exit و میریم به راوتر دومی ما فعال میکنیم. میگیم راوتر ریپ نتورک. خب کدام نتورک؟ 192.168.1.0 و نتورک دیگه ما میشه C.0.0.0
دات زیرو دات زیرو و اگزیت. خب حالا بین از اینا همش فعال شد. ببینیم یک پینگ کنیم که کار میده، یعنی اگر نداد آدرس های خود را باید چک کنیم، میشه که آی پی ها را در ریپ اشتباه داده باشه. ترمینال بریم، کاماند پرو ping 20.0.0.1. اوکی، پینگ میکنم. پس از اون طرف هم پینگ میشه و ریپ در این سناریوی ما عیارسازی شد. ختم جلسات ما در مضمون راوتینگ سویچینگ 1. خداوند نگهدار شما.